مقامداران تاجیک را مصلحت می‌دهند که در وقت کار به حج نروند. رئیس آژانسی خدمت دولتی تاجیکستان در یک اظهارات گفته است که به کارمندان اداره‌های دولتی و شخصان منصبدار مصلحت می‌دهند که وقتی در وظیفه هستند به حج نروند. خدمتچی دولتی باید وظیفه خودش اجرا کند. من فکر میکنم این فکر شخصی من است. وقتی که در مقامات دولتی کار کردی، در خدمت دولتی کار کردی، باید صادقانه شفاف صدقاً به دولت ملت خدمت کنی. بعدی که نفقه برآمدن، بعدی که از خدمت دولتی گذاشتن مرحمت رفتن بگیرن. اما بسیاری از مردم بر این نظرند که چنین مصلحت‌ها در اصل بهانه‌ای برای محدود کردن حق دینی مسلمانان است و هدف نابود کردن دین اسلام در جامعه می باشد. این گفته‌ها در حالی است که در میان بعضی کارمندان دولت ترس وجود دارد، زیرا آنها میگویند اگر به حج روند ممکن است از کار رانده شوند و پیشتر چنین حالت روی داده بود. حسین خان حکیمو، سردار شعبه دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ناحیه باباجان غفورو، بعد ادای حج عمره از وظیفه برکنار شد. مقامات همچنین به مردم توصیه می‌دهند که به جای تکراری رفتن به حج، پول خود را برای کارهای خیر مثل ساختن مکتب، پول، راه و دیگر ساختمان‌ها صرف کنند. اما در پاسخ به این توصیه‌ها بسیاری از استفاده برندگان شبکه‌های اجتماعی می‌گویند که حکومت با بهانه‌های گوناگون کوشش می‌کند پول مردم را برای حل کردن مشکلات خود جمع کند. آنها می‌گویند که حکومت باید مسئله‌های خود را با پول بودجه دولت حل کند، نه با پول مردم، چون که حکومت دارای درآمدهای کلانی است که میتواند هر ماه میلیون‌ها تومان به دست آورد.